سبب اداوت عام و بیگان زیستن ایشان به اولیاء خدا کی به حقشان میخوانند و با آب حیات ابدی، بلکه از چفسیدگی در خانمان تلخشان آبیت شنیدن این بیان. خرقهی بر ریش خر چفسید سخت، چون که خواهی برکنی زو لخت لخت. جفته اندازد یقین آن خرز درد، حبزا آن کس که از او پرهیز کرد. خاصه پنجه ریش و هر جا خرقهی، بر سرش چفسیده در نم غرقهی. خانمان چون خرقه و این هرس ریش، هرس هر که بیش باشد ریش بیش. خانمان چغد ویران است و بس، نشنود اوصاف بغداد و تبس. گر بیاید باز سلطانی زراح، صد خبر آورد بدین چغدان زشاه. شرح دارالملک و باغستان و جو، پس برو افسوس دارد صد عدو. که چه باز آورد افسانه کهن، کس گزاف و لاف می بافد سخن. کهنه ایشانند و پوسیده ابد، ورنه آن دم کهنه را نو می کند. مردگان کهنه را جان می دهد، تاج عقل و نور ایمان می دهد. دل مدوز از دل رباب یه روح بخش، که سوارت می کند بر پشت رخش. سر مدوز از سرفرابز تاج ده، کوز پای دل گشاید صد گره. با که گویم در همه ده زنده کو، سوی آب زندگی پوینده کو. تو به یک خاری گریزانی ز عشق، تو به جز نامی چه میدانی ز عشق. عشق را صد ناز و استکبار هست، عشق با صد ناز می آید به دست. عشق چون وافیست وافی می خرد، در حریف بی وفا می ننگرد. چون درخت از آبدمی و بیخ عهد، بیخ را تیمار می باید به جهد. عهد فاسد بیخ پوسیده بود، و سمار و لطف ببریده بود. شاخ و برگ نخل گرچه سبز بود، با فساد بیخ سبزی نیست سود. ور ندارد برگ سبز و بیخ هست، عاقبت بیرون کند صد برگ دست. تو مشو غره به علمش عهد جو، علم چون قشر است و عهدش مغز او.